بفهم شما تازه بفهم صدایی که میکنن من میخوام برم بیرونم میگه دست خانواده ای
کرده؟ خوابش میاد فقط بیاد خوابش میاد 3 2 1 بریم 13 سال پیش سال 2012 آره دیگه گزاردی بدون قند و شکر بفرمایید بفرمایید کباب شما بفرمایید تست بزنید شما خانم محترمه چیه؟
فوتبال بازی میکنه. نمی بردی پوشه اینا رو بر من یه همسر دارم خیلی ممنون. Mark, yeah.